تو این قسمت از جاو رسپی روش دم‌آوری قهوه گواتمالای الکورو رو براتون آماده کردیم با دم افزار ایکس فلو. در کنارش یک روش ساده دم‌آوری داریم تا بتونیم خیلی ساده‌تر قهوه رو دم بکنیم و از قهوه بیشتر لذت ببریم و در ادامه یک سری نکات در مورد استفاده بهتر از فیلترهای فلت در استفاده از این دم افزار بهتون میگم تا بتونید از ایجاد تلخی و گسی در دم‌آوریمون جلوگیری کنیم. سلام، مصطفی ایزدی هستم و در این قسمت از جاو رسپی با روش دم‌آوری قهوه گواتمالای الکورو در کنارتون هستم. در کنارش از روش 4x6 تتسو استفاده می‌کنم که در قسمت‌های قبلی جاو رسپی کاملا در موردش توضیح دادیم. بسیار روش ساده‌ای هست برای دم‌آوری و میتونید با این روش بسیار از قهوه بیشتر لذت ببرید. در ادامه از دم افزار ایکس کمپانی فلو استفاده کردم که از خانواده فلت بت ها هستش. خب میریم سراغ دم‌آوریمون. قبل از هر چیزی فیلتر رو در دم افزار میذارم و با آب گرم کاملا میشورمش. نکته‌ای که وجود داره در استفاده از این فیلتر و این دم افزار این هستش که بتونم یک فاصله بین کف فیلتر و کف دم افزار ایجاد بکنم تا بتونم عصاره‌گیری یک دستری رو داشته باشم. یک مقدار فیلتر بالاتر میارم تا در زمان عصاره‌گیری راحت‌تری و ایونتری رو داشته باشیم. خب مقدار 18 گرم قهوه رو آسیاب میکنم. از درجه 4 آسیاب فلو استفاده کردم که معادل 600 میکرون میشه. درجه آسیاب نسبتاً درشتی هم هست. خب در استفاده از این آسیاب یک راهنمایی روی درپوشش وجود داره که شما میتونید از درجه آسیاب متفاوت برای سبک‌های مختلف دم‌آوری استفاده بکنید که خیلی راحت‌تر بتونید درجه آسیاب مناسب دم‌آوریتون رو انتخاب بکنید. خب دم‌آوریم رو شروع میکنم. مقدار 18 گرم قهوه رو با نسبت 1:14 در دم‌آوریم استفاده میکنم. میزان 250 گرم آب رو برای کل دم‌آوریم استفاده کردم. پورینگ پترن من از 5 قسمت تشکیل شده و در هر 30 ثانیه یک ریزش آب بر روی سطح قهوه دارم. در قسمت بلومینگ میزان 50 گرم رو تو 10 ثانیه اول میریزم و تا ثانیه 30 صبر میکنم. وریتی این قهوه از وریتی رد کاتورو هستش و پروسس نچرال انیروبیک برای این قهوه انجام شده که باعث ایجاد اینتنسیتی و کامپلکسیتی توی فلیورهای این قهوه شده. در ثانیه 30 دوباره ریزش آب رو روی سطح قهوه دارم، حالت چرخشی و در مرکز. این پروسس باعث ایجاد فلیورهای بسیار شدت اینتنسیتی بالا در این فلیورهای این قهوه شده و در قسمت آرومای بسیار شیرینی از این قهوه دریافت می‌کنید که تداعی کننده رنگ‌های بنفش در میوه‌ها هستش برای شما. به شدت بلوبری رو میتونید از رایحه این قهوه دریافت کنید. در قسمت سوم دم‌آوری باز به همین ترتیب میزان 50 گرم آب رو روی سطح قهوه ریختم. در کنار تداعی شدن رنگ بنفش در میوه‌ها میتونید فلیورهای شبیه میوه‌های سبز تابستانی شبیه ملون و طالبی هم از این قهوه دریافت کنید. در دقیقه 1.5 ادامه دم‌آوریم رو انجام میدم. باز حالت چرخشی و در مرکز. همینطور که می‌بینید فاصله که بین فیلتر و کف دم افزار ایجاد شده باعث شده که خیلی سریعتر و یک دست‌تر ما بتونیم عصاره‌گیری داشته باشیم و عصاره‌گیری ما با صورت قطره قطره انجام نشه. در دقیقه 2 پارت آخری دم‌آوریم رو انجام میدم. بیشتر در مرکز دم افزار هستم. زمان زیاد دم‌آوری در این دم افزار باعث ایجاد آستریجنسی یا همون گسی و تلخی بیترنس بسیار زیاد بر روی سطح زبان شما میشه. خاطر همین هم درجه آسیاب درشتری استفاده کردم، هم اون فاصله بین فیلتر و کف دم افزار رو ایجاد کردم تا بتونم در زمان کمتری دم‌آوری کنم. دم‌آوری من به اتمام رسید در 2 دقیقه و 30 ثانیه. از این روش در دم‌آوری قهوه گواتمالای الکورو استفاده بکنید.
در ژاو رسپی ما روش‌های دم‌آوری مختلف با استفاده از ابزار و قهوه‌های گوناگون رو براتون آماده کردیم تا شما رو بیشتر با دنیای قهوه آشنا بکنیم و در نهایت شما بیشتر از قهوه لذت ببرید.